الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بحضور الحجة. يا رب الحجة بحق الحجة اشف صدر الحجة بحضور الحجة. هر که حجت دارن، هر که آمدن اینجا در مجلس ابا عبدالله، انشاءالله که همه با قلب شکسته حاضرن در این مجلس ها عزاداری کنن بر حسین و عزیزانش. خدایا شیعیان ابا عبدالله هر جا که هستن سرفراز بدار. خدایا شیعیان ابا عبدالله گرفتاری دارن، مریض دارن، دنده دار هستن، به دیار غربت هستن. خدا همه را حاجت روا کن. دست ناامید از این مجلس با فضیلت
از این مجلس عزاداری خدایا هیچ کسی را خالی بر مگردان. ای تازه جوان من علی جان، ای روح روان من علی جان، پیغمبر عرض کربلایی، بازمانده یاسو کوچه هایی، ای پایه خیمه های زینب، آرامش گریه های زینب، با عمه و خیمه ها ودا کن، از مهجر و گوششان دفاع کن. زنها به پید بیرون بیایند، تا پشت سرند آنمایند، آهسته برو قدت ببینیم، یک بوسه از فرق تو بچینیم، آهسته برو به سوی دشمن، راه رفتنی توست قاتل من، آهسته برو جوان بابا، ببین رفت از کف توان بابا، آهسته برو به کام عطشان، افتاد هراس بین عدوان، دشمن ز علی کی ندارد، بغض و ستم از مدینه دارد، از چشم و سرت هراس دارد، از پهلوی تو اتریاس دارد، ناچار به دورت حلقه بستند، هر جای تو را زدن شکستند، پهلوی تو را شکست دیدم، نیزه به تنت نشست دیدم، هر کس که نیزه داشت میزد، کشتن تو را به شیوه بد. خدا نمیدونم این روزه را چطور بخوانم، آنقدر این روزه جان سوز است. علی اکبر آمد خدمت بابا، اذن میدان گرفت، امام حسین یک نگاه مایوسانه به علی اکبر کرد، با دست خود
بروز رجل پوشانیدن به کمری و اسلحه بستن زنهای حرم آمدن دور علی اکبر را گرفتن مثل پروانه دور علی اکبر می چرخیدن اشک از چشمان همه سرازیر شده ابی عبدالله جلو آمد فرمود دامن اکبر را رها کنید علی اکبر قدر که حرکت کرد اشک چشمان ابو عبدالله بر محاسن شریف جاری شد عرض کرد اللهم اشهد علی هؤلاء القوم فقد برز الیهم غلام نسبه خلقا و خلقا و منطقا برسولك كنا اذا اشتقنا الى وجه رسولك نظرنا الى وجهه خدایا تو شاهدی جوانی را به جنگ این لشکر فرستاده میشه بهترین مردم به رسول تو در خلقت و اخلاق و گفتار است ما هر وقت مشتاق دیدار پیغمبرت می شدیم برای اون نگاه می کردیم هر وقت امام حسین و اهل بیت یاد پیغمبر می کرد نگاه بنی اکبر می کرد وقت امام حسین دلشان برای صوت قرآن پیغمبر تنگ می شد می فرماید علی برایم قرآن بخوان حالا علی اکبر از کنار بابا سوی میدان می رود همین گروانه میدان شد دستها را به محاسنش گرفت قدر پیاده دنبال اکبر رفت پشت سر علی اکبر قرآن خوان فرمود مالک قطع الله رحمک کما قطعت رحمی چه شده است را ای عمر بن سعد خدا رحمت را قد کند رحم مرا قد کردی رفت جنگ نمایان کرد علی اکبر از میدان برگشت صدا زد یا ابلتش قتلنی فتقل الحدید اجهدنی بابا تشنگی مرا کشت سنگینی اسلحه مرا زار میداد امام حسین علیه السلام گریه کرد فرمود یا بنی دل علی جان زبانت را پیش بیاور امام حسین زبانی علی اکبر را در دهان خود گذاشت یعنی بابا ببین من از تو تشنه‌ترم پسرم بزودی رسول خدا تو را سیراب خواهد کرد که بعد از آن هرگز تشنه نخواهی شد بعد امام فرمود رجالان قتال عدوه فرزندم برگرد به جنگ دشمنانت برو علی اکبر رفت میدان اما دل بابا را خدا با خودش برد چیزی نگذشت صدای ناله علی به گوش بابا رسید یا ابتا علیک من السلام هذا جد رسول الله یقرأک السلام یعنی بابا من هم رفتم خداحافظ ابی عبدالله باجل از خیمه ها آمد کنار بدن میوید علی اکبر فجلس علی التراب
روزی روی زمین نشست یا اینکه خودش را روی نشین اکبر انداخت، سری اکبر را دامن گرفت، دلش آرام نگرفت، سری علی را به سینه چسبان، دلش آرام نگرفت. فوضع خد علی خدم، صورت به صورت علی گذاشت، گاه سرت گاه رخت گاه لبت میبوسم، دلم آرام نگیرد چه کنم پدرم. عشق از دیدگان امام حسین سرازیر شد، فرمود قتل الله قوما قتلوک یا بنی ما اجرهم علی الله و علی انتهاک حرمت رسول الله علی الدنیا بعد العفو. خداوند آن قوم را بکشد که تو را کشتند. ای پسرم چه بسیار این مردم بر خدا و دریدن حرمت رسول خدا گستاخ و بی‌باک گشتند. بعد از خاک بر سر دنیا آنگاه امام حسین علیه السلام جوانان بنی هاشم را صدا زد، فرمود تعالوا اعملوا اخاکم، جوانان بنی هاشم بیایید برادرتان را به سوی خیمه ها ببرید. الا لعنت الله علی القوم الظالمین من الاولین والآخرین. بر محمد آل بیت پاک محمد اجماعاً صلوات.